یه لحظه صبر کنید. سلام علیکم. How are you sir? Can I come in? Yes. How are you? آقای اردبیلی رفتن ایران؟ بله، ایشون اصلا خونش اینجا نیست، اینجا اجاره است دست دو تا خانواده، یکی پایین یکی ما. عجب، ایشون اصلا ایرانه، خونش هم که اینجا نیست. خونه های دیگه‌اش تو اتوباس. خونه های دیگه فکر نمی‌کنم دکتر تو اتوبا. ایشون آقای موسوی اردبیلی گرفتن ولی ساکن ایران هستن. بله، بله. بس خیلی خوب. شما خودتون شغلتون چیه؟ من استاد دانشگاه بودم در ایران. بله. ولی اینجا الان در واقع یه مدتی عنوان در واقع مأمور از طرف دانشگاه بودم. بله. ولی الان مرخصی بدون حقوق هستم و بله. کلاسایی برای ایرانی‌ها دارم و چه کلاسایی؟ شاهنامه، گلستان، قرآن، نهج البلاغه، کلاسای مختلف دینی و فلسفی. چیزی که مهره بر جای مهر هم اینجا مشخصه. نمی‌دونم چه دربارش هم می‌کنه خود دیگه. بله بله بله. بس شما اینجا چگونه اینجا ایمیگرانت هستین یا سیتیزن هستین؟ ورک پرمیت دارم. ورک پرمیت؟ خب بس کارتون چی میگین؟ درآمد ندارین چجوری؟ نه ورک پرمیت دارم. یه بله. جماعتی از ایرانیایی که اینجا هستن. بله. مثلا یک مؤسسه به اصطلاح چی میگن فرهنگی درست کردن. کدوم مؤسسه هست؟ آفر دادن. یه حالا شما جواب اول من بدونم چی رو فرم میکنی؟ او شما حاج آقا ادیب هستی؟ من مسعود ادیب هستم. مسعود ادیب هستم. بس خودت شما آخوند هستی؟ بله. محمد حسن بله. بس من میگم قیافتون آشناست. از یه ریش و یقا و اینا رو نه قیافتون امامتون سرتون نبود؟ یه مقدار متوجه نشدم. شما نستم شما من ناصر پولی منقانی هستم. بله. بس شما اینجا حقوقتون ببندم که خیلی سردی. بله ببندید. بله بله ببندید. من اینجا با اجازه خودتون اومدم داخل درسته؟ بله. شما وقتی حقوق ندارین با چه کسی پول شما رو میده اینجا؟ خب بالاخره شما اینجا اجاره میدین یا مجانیه؟ نه اجاره میدین. چقدر اجاره میدین اینجا؟ باید بگم اینا رو. خب میگی حقوق نداری؟ میگی اجاره میدی؟ نه. مخارج داری؟ خب ما بالاخره من به عنوان یک کانادایی حق دارم اینا رو از شما به عنوان یک کانادایی هم بپرسم. کانادایی حق نداره بپرسه. دولت کانادا یا دادگاه کانادا حق داره بپرسه. ولی چون شما دوست عزیز ما هستید. من دوست نیستم. نه من دوست شما نیستم. من به شکن کردن آخونده از ایران هستم. من دوست شما نیستم. اینو ببخشید. من وای میستم بیرون. نه ببخشید. نه نه نه. من اول فقط نه نه. من بیرون وای میستم. نه خواهش می‌کنم. عرض کردم من بعد از اینکه مأموریت دانشگاهم تموم شد و من گفتم برگرد قصد برگشتن داشتم. مأموریت از کدوم دانشگاه بود؟ دانشگاه مفید. مفید ایران؟ بله. به اینجا مأموریت دادن به شما؟ بله اینجا برای همین انجام یه سری کارهای تحقیقاتی و ارتباط با دانشگاه و از این کدوم تحقیقات بود که چه تحقیقاتیه که ما در کانادا نداریم شما را از دانشگاه ایران میفرستن اینجا برای تحقیقات؟ کدوم تحقیقاتی که ما بدونیم؟ در ایران ندارن یا در کشورهای دیگه؟ تحقیقاتی بود که در واقع در رابطه با مطالعه مشترک مسائل دینی بین اسلام و مسیحیت یا مشکلات مشترک دینی که امروز جهان معاصر باش گرفتاره و اسلام مسیح میتونن در واقع از جنس گفتگوی ادیان. از این جهت من آمدم اینجا یه مدتی بعد بنابراین شد که الان به توجه به مجموعه تصمیم‌ها که من برگردم چون در اون مدتی سری کلاس برای دوستان ایرانی برگزار کرده بودم و این کلاس‌ها مورد توجه کلاس‌ها توی خونه‌تون هم اجرا می‌کنید شما؟ ما دیدیم نه. که ماشین‌ها اینجا میان ما تمام اطلاعات ماشین‌ها رو هم داریم که شما یک شنبه‌ها برنامه می‌ذارین قبل از کرونا هم داشتین کرونا تموم شد نشد بعد از کرونا تموم ماشینایی که میان اینجا وای میستن و ما برنامه اصلی ما کلی ماشین داریم که جامعه المصطفی شما میشناسید جامعه المصطفی چیه؟ دانشگاه تو ایران من ولی هیچ وقت من ایران نه اینجا ارتباط باش نداشتم. بله حالا شما اینجا کدوم مراکز اسلامی که فرستادن اینجا با اونا کار میکنی کدوم دانشگاه؟ مراکز اسلامی من اینجا نفرستادم. کجا فرستادن؟
عرض کردم که من از طرف دانشگاه مفید آمدم، بعدم تمام شد گفتن برگرد. از طرف دانشگاه مفید که نمیتونم بگن که بفرستن شما رو بفرما بفرستید با کانادا. بلی. اینجا برای شما باید دعوتنامه یکی بفرسته. اون دعوتنامه رو کی فرستاده به شما؟ یکی از بستگان ما که اتفاقا هم تیپو هم فیلی شماست، خیلی ما خوبی نداره، ولی چون بستگان نزدیک ما بوده به شخص من محبت داشتن دعوت. بس دانشگاه شما یک بستگان تو شما برای ویزیت آمده بودم. وقتی آمدم اینجا و دوستان اظهار لطف کردن که جلساتی داشته باشیم، دانشگاه گفتن خیلی خوب، اگر میتونید یه فعالیتی کنید شما بمونید، منم یه مدتی قرار بود که در واقع سری فعالیت‌های دانشگاه کنم، که البته اینجا کاناداست، اینجا ایران نیست. دانشگاه‌های ایران به ایران مربوطه، به نه به کانادا. اینجا دوستان شما که خواستن شما بمونید، من میخوام بدونم که این پولی که شما اینجا اجاره میدید، من با نگاه کردنم حداقل اگر اجاره میدید، من تا اونجایی که میدونم آقای موسوی اردبیلی، پسر موسوی اردبیلی که قاتل ملت ایران بود، در که شما میکنید، من با شما موافق نیستم، شما نمیتونید موافق نباشید. بله. و ما میخوایم که بدونید شما دارید ضبط میکنید. من برای اونایی که اصلا میتونم، متاسفانه رسمتون هست، میرید اینا رو تیکه تیکه میکنید و نه اصلا این لایو ابدا. من به شما بگم، من به شما بگم، به شما بگم، اینجا هر حرف میزنی اونجا مردم دارن میبینن. این لایو هیچ وقت نمیتونیم با تیکه تیکه کنیم، هیچی رو نه کات میکنیم نه میبریم، چه بر علیه هم باشه چه بر علیه هم باشه. من اینجا هر چی بگی اون اونجا میبونه. الان دو تا دوربین داره زب میکشه، امیدوار نمیخواد بشه. اینجا نگاه کن شما از این وری این لایو این بعدم بشه، بعدم نیست، شما میشه بریم اون الان تو اینستاگرامت ناصر ممدوانی. من الان میخوام بدونم که شما چگونه چند وقت اینجا هستید؟ بیش از 5 سال. در 5 سال شما هنوز لندن امیگرانت نیستید، سیتیزن نیستید. اینجا میگید کرایه میدید. کرایه اینجا اگر کرایه بدید کم کم $3,000 باید اینجا برای این طبقه بالاش کرایه بدید. دو خانوار زندگی میکنن، یه خانوار پایین جدا اجاره میدن، اونو... ایرانی نیستن. خب من طبقه بالا رو میگم، طبقه بالا کم کم $3,000 اجاره شه اگر اجاره بدید. اسباب میدم اجاره، ولی چون اسباب و وسائل صاحب خونه اینجاست، بله، از من کمتر میگیرن و به هر حال به خاطر اینکه من اینجا که بودم قرار... در این 5 سال من اگر احمقم بگین لطفاً، بچه‌ها شما بگین، در این 5 سال میشه 60 ماه. 60 ماه ماهی شما چقدر میدین اینجا؟ ظاهرا به شما ماهی $2,000 میدن. 2,000 دلار 60 ماه ضرب در 2، اگه عقل خنگ من جواب بده میشه $120,000. اینجا یک آدم ماشین شما نه، ماشین تو... ما نیست، ماشین شما نیست. اوکی اوکی، خرج زندگی کانادا چند نفر اینجا؟ اونم اجازه بدید به شما نگم. اوکی نه نمیتون، من شما حق دارید هر سوالی کردم جواب بدی، من خواستید جواب نده، ولی چون احترام میذارم به شخصیت شما که تنگو تشریف بردید باشم، من به شما احترام ندارم. باش دست شما، ما به هیچ آخوندی احترام نداریم، ما آخوندی هیچ آخوندی احترامی آره ما نداره. دست شماها به خون ملت ایران آلوده است. من متاسفم به دولت کانادا، من متاسفم به دولت کانادا. آقای ترودو شما به ما میگی شما اینا رو میخوای اخراج کنی، ایشون 5 سال اومده اینجا، در این 5 سال ایشون نه کار کرده نه مالیات داده به دولت کانادا. چرا مالیات هم دادن؟ مالیات چی دادی؟ من عرض کردم خدمت شما، مالیات چی دادی؟ درآمدت چیه؟ گفتی درآمد نداری؟ من نگفتم درآمد دارم، نگفتم ندارم، گفتم من آخوندا واقعا هیله گرن ها، دمت گرم. این اگه ادبیات میخواد صحبت کنید موفق باشید. خیلی حق بازی، خیلی زشت نیست، شما ها سر تو پا حق بازی. آقای پولی من بده یه سوال پرسم، بفرمایید. من ادبیات در من یه سوال، من یه سوال دارم آقای بله، من هیچ بیادم. آقای محسن شکاری رو میشناسید؟ من متاسفانه شنیدم که چه حادثه تلخی اتفاق افتاد. خب میدونید که کی اینو اعدام کرده؟ بله متاسف، دستگاه قضایی جمهوری اسلامی. دستگاه قضایی جمهوری اسلامی کیه؟ آقای اردرش کی؟ علی خامنه‌ای. من متاسفانه ایشون دستور به نظر اینجور میاد، تا نمیدونم مستقیما نه. ببینید ما ببینید ما میدونیم، بسیار متاسفم و بسیار معترضم. ما میدونیم که چه ارگانهایی از جمهوری اسلامی، از شخص علی خامنه‌ای
توی کانادا هستن، توی تورنتو هستن و پایگاه جمهوری اسلامی رو ساختن. آمار تک تکشون رو داریم، آمار تک تک خونه هاشون رو داریم، آمار تمام پول هایی رو که از ایران آوردن داریم، همه رو رو میکنیم دونه بدونه. امروز این خونه های آقای اردبیلی رو رو کردیم، تقدیم کردیم اینو به آقای شکاری، به روح محسن شکاری که اونو اعدام کردن نامردی در حق مردم ایران، در حق ملت ایران. و حالا اجازه بدید منم یه دو کلمه بگم. بفرمایید. ببینید، این که آقای محسن شکاری اعدام شده و باعث درد و رنج همه ما، منم واقعا قصه دارم از اتفاقی که افتاده، یه بحثه. این که بنده شخصا که خدمت شما ایستادم، 50 خورده سال عمرمه، یک ساعت کارمند دولت جمهوری اسلامی نبودم، از حوزه علمی قم شهریه نمیگیرم، در یه دانشگاه غیر انتفاعی تدریس میکردم و با اون زندگی میکردم، به هیچ وقت هیچ ارتباط کاری یا هیچ ارتباط سیمپاتی با دستگاه اداری و رسمی نداشتم. بعد که اینجا آمدم از ایران با خودم هیچ پولی نیاوردم. چرا حالا دروغ نگم؟ یه وقت که میخواستیم بیایم توی فرودگاه به هر کسی 500 یورو میدادن، همون مقداری که پول تو ایران ریختیم 500 یورو که تو فرودگاه میدادن گرفتیم. رو اینجا هم که آمدم اوالش خانوادم همراه هم نبودن و در واقع میشه گفت که صرفا با غذایی که گاهی وقتا، یعنی مواد غذایی که صاحب خونه میورد میذاشت توی، چون برای او در واقع داشتم کار میکردم، توی یخچال زندگی میکردم. بعد که قشت خانواده بیان و گفتم اینجا یک جمعات بیش از 100 نفر از مردم ایرانی مسلمانی که اینجا هستن و از مجموعه درسایی که من میدادم براشون احساس میکردن فایده داره، یه نهاد درست کردن، ثبت رسمی کانادا هم کردن و ماهیانه حق عضویت میدن و از طریق حق عضویت ماهانه اونها من هم پول اجاره خونه و هم مختصری که راست میتونن میدن. عجب راههایی دارن، عجب راههایی دارن. این آقای پولی، این راه ها ببین 35 ساله، ببین تو این مملکت من مالیات میدم، شما ها بیاین اینجا مفخوری کنین، بریم ارزش صحبت منو نداری دیگه، برو گم شو. فقط بریم من ادبیات در مقابل شما اخوندا ادبی داشت، ادب داشتن بی ادبیه. موافقش. خب مرسی. خب واسه پول من یه چیزی بفهمید. شما و من مالیات، من مالیات. اوکی، من کاری مالیات ندارم. شما پس شما چرا سکوت میکنید؟ شما یه آخوندی. کجا سکوت؟ چرا سکوت میکنی؟ علی جمهوری اسلامی، علی علی خامنه ای نمیگی. شما نرم. شما میدونی چندین جوان ایرانی الان در بند اعدامه؟ شما میدونید چه کودکای کشته شده بیگناه. اگه راست میگید شما چرا علنی انزجار نمیکنه علی خامنه‌ای، علی جمهوری اسلامی؟ شما چرا لباسو نمیذارید کنار؟ اون لباسی که شما میپوشید ننگ الان برای شما. الان عده میپرسن اگر چیز شلوار لیر رو که ایران چیز کردن ممنوع کردن. آره اگه کهنم هست لطفاً بی انصافی نکنید. آقای ادیب، شما باید وایسید اگه راست میگید. جمهوری اسلامی، آخوندا دارن توی ایران مردم رو میکشن. تا نقطه به شما بگم. یک، عرض میکنم که اولا لباس آخوندی 40 سال پیش و 50 سال پیش درست نشد. این لباس سالهاست، قرنهاست. اوکی، که من اونو قبول ندارم. من قبول ندارم اونو. اجازه بده حرف تو زدی، حالا گوش کن. این لباس قرنهاست که در ایران لباس بومی مردم ایران بوده، حتی زردشتی و مسیحی هم تا 100 سال 150 سال پیش این لباس رو می‌پوشیدن. از اوایل قرن گذشته که یعنی قرن تاریخ این حرفا رو من قبول، من یه چیز بزنید. چرا نمیگی فاک جمهوری اسلامی؟ چرا نمیگی چرا؟ نه شما پس از همسو جمهوری اسلامی هستید، شما پس نیروی جمهوری اسلامی هستید. اینا همش حرفه. اینا مهره‌های ما می‌بینیم چی میاد اینجا، چی میاد اینجا، چه کاری انجام میدید. تکتون رو افشا خواهید کرد، تکتون افشا خواهید کرد، تک اسامیتون رو، تک دارایی‌های جمهوری اسلامی رو. اینجا خونه همون جلاد موسوی اردبیلی پسرت هست که دزدی کرده، هم دزدی کرده. اینجا رو مجانی در اختیار این گذاشته، یا میگه اجاره میدم، دروغه. 194 هانتینگ در کاناداست. 5 سال در کاناداست. ایشون هیچ استاتوسی نداره، هیچ استاتوسی نداره. بریم تو خیابون ما اسم کلام میزنن، زنگ میزنن به پلیس. بعد نمیخوام که پلیس بیاد بگه که شما اینجا چیکار میکردین. ایشون 5 ساله
نه ایمیگرانته، نه سیتیزنه، ولی میاد از این آسفالت، نه تو خیابون باشی میاد، از این آسفالتی که شما مالیات میدید در کانادا استفاده میکنه، از همه منابع که من مالیات میدم، شمایی که در کانادا مالیات میدید، از صبح تا شب عملگی میکنیم مالیات میدیم، اینها درست میدید، اینا میاد آدرسش اینجا میگه به من 5 سال پیش منو فرستاد، انگاری که اینجا مال دانشگاه، اون دانشگاهش چی بود؟ مفید چی مفید بود؟ مفید. هر چی بود اسم دانشگاهش گفت، نمیخوام اشتباه بگم، منو فرستاده اینجا، انگاری که مثلا اینجا خونه ننه جمهوری اسلامیه، منو اون فرستاده اینجا، بعد میگه فامیلام به من دعوت نامه فرستم، بعد میگه من درس میدم اینجا، درس اینجا چی میدی؟ اینجا حوزه علمیه درست کردم، درس چی میدی؟ درس اینجا تروریستی میدی به مردم؟